بنده در پاییز 1358 وارد دانشکده هنرهای تزئینی شدم. خب فضای انقلابی اون موقع هم شما تصور بکنید و بهمن بروجنی شده بود رئیس دانشکده تزئینی. اون دوره یعنی قبل از انقلاب یک طرحی به نام دانشگاه فارابی مطرح شده بود. دانشگاه فارابی میخواست اینا رو اجماع بکنه. دانشکده سینما رو، دانشکده تزئینی رو، خود فارابی یه تمایلاتی به آرشیتکتی و اینا داشت، اونو موسیقی رو میخواستن اینا رو تجمیع بکنند که بعدن هم شد به نام دانشگاه هنر شد، ولی دانشگاه فارابی دیگه شکل خودش رو از دست داد. میخوام بهتون بگم که بهمن بروجنی که از نظر من آرتیست خیلی بزرگیه، کاشکی واقعا نمیرفت از ایران، رئیس دانشکده بود و خب چون انقلاب شده بود بسیاری از طرح‌های قدیمی هم متوقف شده بودند. زمان قبل از انقلاب الان هم شنیدم هست، منتها خب این وقفه به این بزرگی اتفاق افتاده، معمولا هنرجوهایی که خوب بودند آسیستان می شدن، آسیستان استاد می شدن. برای اولین بار تعداد کسانی که هنرجوی هنر شده بودن، هم پارتی بازی دربار و اینا قطع شده بود، هم واقعا بر اساس توانایی هاشون اومده بودند و تعداد زیاد بود. بهمن بروجنی 4 نفر رو به عنوان آسیستانت عنوان کرده بود که بیان کار بکنن. یکیش ایرج اسکندری بود که معرف حضورتون هست، یکیش حسن کیوان بود که الان استرالیاست و بیشتر کار معماری میکنه، یکیش عباس یزدی بود که الان در دانشگاه سور چاپای دستی درس میده و یه شخصی بود به نام حسن صفا. آقای حسن صفا توی زندگی من خیلی تاثیر داشت، خیلی زیاد. از شاگردان شهاب موسوی زاده بود و ایشون به لحاظ محبت، انسانیت و اینکه منو خیلی خوب میفهمید، من کارام میبردم پیشش، نشون میدادم، بعد برای اینکه منو تشویق بکنه برد پیش استاد خودش، بعد با بهمن بروجنی بیشتر آشنا کرد و آقای بروجنی هم منو با الخاص آشنا کرد و خب یک کمی شاخص شدم در همون ماهای اول. واقعا دیدن که من جدیتر از همه دارم کار میکنم. یکی از خاطرات بد زندگی منم مرگ آقای صفاست که ایشون خیلی دوست داشتن که برن فرانسه یه دوره‌ای مثلا کار بکنن و توی تصادف رانندگی ایشون فوت کردن. خیلی تأثیر بدی روی زندگی من گذاشت و خیلی از خاطراتم مخدوش شد. و به هر جهت ما توی اون 6 ماه متوجه شدم که این طراحی صنعتی واقعا به درد من نمیخوره، ولی باز جرئت نکردم به خونه بگم، ولی رفتم توی آموزش و تقاضای تغییر رشته به نقاشی رو دادم. سال 1358 اون موقع توی دانشکده‌های هنری سفرهای هنری هم بسیار رایج بود. بازم یکی از چیزایی که روی من خیلی تأثیر گذاشت یک مسافرتی بود که دانشجوها به همراه آقای بهمن بروجنی و مرحوم روح بخش
ما رو بردن از این طرف، از آمل و بابل رفتیم تا مازندران رو رفتیم، از رویان رفتیم تا کودیر، یه دهی بود که بسیار زیبا بود، اونجا کار کردیم. حمید پازوکی هم یادم با ما بود و از این طرف اومدیم رشت. از رشت یه شب توی استانداری خوابیدیم و چقدر خندیدیم و کار کردیم و برگشتیم تهران. توی دانشکده یه نمایشگاهی گذاشتیم که باز همه اینا میدونید مثل بمب من میترکیدم دیگه. برای اولین بار نمایشگاه میذاشتم، کار بچه‌ها رو میدیدم، توانایی‌های خودم رو پیدا کرده بودم. وقتی ترم دوم شروع شد، ترم دوم در واقع میشه بهار 59، یعنی ثبت نام کردیم بهار 59 انقلاب فرهنگی شد. خب شما فکر کنید بچه‌های 19 ساله 18 ساله همه پراکنده. من اون دوره با چند تا از بچه‌ها تصمیم گرفتیم که ادامه بدیم کارو. یکیش آقای خسروی بود، همین خسروی، یکیش جمشید حقیقت شناس بود، یکیش کریم نصر بود، یکیش عباس مختار بود که الان در یوتیوبری سوئد داره نقاشی میکنه. اما این چیزی رو که به شما میگم عین واقعیته. من توی شرکت مسکن دلالی کردم، خونه نشون این و اون دادم بتونم نقاشی بکنم. 2 سال و خورده ای که دانشگاه تعطیل بود، 1 سالش من رانندگی کردم در منزل یه آقایی که نابینا بود. هفته 3 بار بعد میبردم اینو میچرخوندم و میومدم و تا اینکه زندگیم بگذره. با بچه‌ها تصمیم گرفتیم مثلا نقاشی در دیوار میکردیم، باز یه پولی جمع میکردیم، باز دوباره میرفتیم سفر نقاشی میکردیم. یه جوری گذشت ولی خیلی سخت گذشت، خیلی خیلی سخت گذشت. اما شما فکر کنید سال 62 دانشگاه دوباره باز شروع به کار کرد، ولی من تو این 3 سال نقاشی کرده بودم و 3 سال به من کمک کرد که تو باید این راهو بری به هر شکلی که شده. آنچه که من ایمان دارم بهش این که من عاشقانه دنبال نقاشی بودم، عاشقانه. واقعا بوی رنگ رو نمیشنیدم، نمیخوابیدم. هر شب یه پورتره میکشیدم از خودم تو اون تعطیلیا. صبح بیدار میشدم، اگر کار خوب بود روز من خوب بود، اگر بد بود دیگه نمیرفتم بیرون، چون میدونستم هر جا برم دعوام میشه، حالم گرفته میشه. اینطوری آقای صفا و رضا درخشانی که هر دوتاشون تو نیاوران بودن و مرحوم الخاص که خونهشون روبروی مجلس بود، من کارامو میبردم پیش اینا، نشون میدادم، اشکالاشو میگرفتن، میومدم. یا با آقای الخاص همینطور. تو همین دوران آقای الخاص میدونید یکی از بزرگترین و تاثیرگذارترین معلمین و نقاشان چند دهه اخیر هستند. آقای الخاص به من گفتش که پسر تو طراحیت خوبه، برو جنوب 1000 تا طراحی بکن. من جاده ساحلی رو ده به ده شروع کردم طراحی کردن. اتوبوس مینیبوسای کوچیک سوار می‌شدم، مثلا می‌اومدم بندر کنگ، بندر بوشه، همین جایی که الان شده نمیدونم پارس و اینا، همه اونا رو من ده به ده، همون پورترهای سیاه چرده‌هایی که از جنوبی‌ها کار کردم.
حالا اینم شاید بد نیست بدونید که دیگه انقدر پولم کم شده بود که مطمئن باید میشدم میتونم برگردم. رفتم بلیط اتوبوس گرفتم ولی دیگه نتونستم مسافرخونه بمونم. تو کیسه خواب کنار ساحل خوابیدم و صبح از سنگینی سایه یه معتاد بیدار شدم که داشت دوربین منو میدزدید. یعنی این نمیتونم بگم بدزده مدیون میشم. گفت من الان نیم ساعت اینجا میگم که اینو وردارم یا ور ندارم تا که بیدار شدی. گذاشت و رفت. خلاصه اومدیم و تهران و کارا رو بردم پیش الخاص و واقعا برای هر کدومش 1000 تا نگاه کرد، جدا کرد، دسته‌بندی کرد، گفت اینا خوبه اینجوری ادامه بده و واقعا با مهربانی خیلی زیاد بدون کوچکترین توقعی، بدون اینکه من مثلا حتی دستم یه شاخه گل ببرم یا پولشو داشته باشم، میدونست که ما مثلا فقط عاشقانه داریم کار میکنیم. یا مرحوم حسن صفا که خیلی خیلی مرگش روی ما تأثیر گذاشت. ساعت 3 نصف شب یه معلم تا 3 نصف شب بگه حرف بزنیم، کار بکنیم، پورتره کار بکنیم، بعد بیایم. هیچ ممانعتی نداشت. یا آقای درخشانی، رضا درخشانی، واقعا خیلی محبت میکرد به بچه‌هایی که هیچ کس نبود دیگه، هیچ کس. خب من 3 سال کار کرده بودم، دانشگاه باز شد، خیلی رفته بودم دنبال کار و کاسبی، نه اینکه من نرفته باشم، ولی عمده کار من نقاشی بود. من همون که رانندگی که به شما میگم اصلا عین شفاف یادمه که جلو رنگ فروشی رد میشدم مساعده میگرفتم، میگفتم مثلا اون موقع رنگ وینزور 10 تومن بود، مثلا حقوق من 300 تومن بود، میگفتم مثلا 30 تومن بده من 3 تا رنگ بخرم. اینجوری همیشه باز انبار میکردم و نگه میداشتم و میخوام بگم همه اینا در جهت این بود که من نقاشی بکنم واقعا.